تمام من به فدایت اگرچه ناقابل. قبول کن همین دل کم ارزشم را یا حسین. گاهی آدم خیال می کند باید کامل باشد تا چیزی تقدیم کند، در حالی که پیش تو همین ناقابلی هم ارزش می شود. من ناقابلم اما عاشقم. آمدم با دستهای خالی، با دلی که بیشتر از آن که آباد باشد پر از ترک است. سرمایه‌ای ندارم جز همین خستگی ها. میدانم ناقابلم، اما مگر تو ارباب دلهای ناقابل نیستی؟ مگر کربلا جای کامل ها بود؟ تمام من به فدایت. قبول کن همین دل نیمه جان را که اگر تو نباشی هیچ ندارم.